اعلام 3 ماه وضعیت اضطراری و ضد کودتای اردوغان برای تصفیه حساب با مخالفان، احتمال از سرگیری اعدام، ادامه بازداشت ها و شکنجه های وحشیانه و تلاش برای بسیج فاشیستی در جهت مشروعیت بخشی به سیاست پاکسازی بخشی از سرفصل های اوضاع ترکیه است. نگاهی داریم به این سرفصل ها از جلال نادری. از کودتای ترکیه بیشتر از 10 روز گذشته. فشرده ترین جمع‌بندی برای همه این روزا اینه که به نام مبارزه با اون کودتا که هنوز بعضی از جوانبش هم روشن نیست، بدترین ضد کودتا رو درآمیخته با خشونتی لجام گسیخته و شتابی زیاد از طرف حزب حاکم عدالت توسعه اردوغان شاهد بودیم. تو این مدت بیش از 60,000 کارمند دولت، سرباز، پلیس، معلم و استاد دانشگاه بازداشت و برکنار شدن. 42 روزنامه نگار بازداشت شدند. دستگیر شدگان مورد شکنجه های حیوانی قرار گرفتند و عفو بین الملل گفته که هزاران بازداشتی بدون آب و غذا، بدون دسترسی به وکیل، بدون دسترسی به خانواده و دنیای بیرون و بدون دسترسی به امکانات پزشکی تو اماکنی مثل باشگاه ورزشی، سرفرماندهی پلیس آنکارا یا استبل زندانی شدند. عفو بین الملل با اشاره به آثار ضرب‌الجرح، بریدگی، شکستگی و کبودی بدن بازداشت شده ها گفته که شدت شکنجه برای عمرای عالی رتبه ارتش بیشتر بوده و حتی به بعضی از اونها با باتون تجاوز شده. رجب طیب اردوغان همزمان 3 ماه وضعیت اضطراری تو ترکیه برقرار کرده و رأی مجلس رو هم در این زمینه گرفته. با وجود هشدارهای اتحادیه اروپا این احتمال هم مطرح شده که مجازات اعدام به نظام حقوقی و قضایی ترکیه برگرده. شعار بازگشت مجازات اعدام از طرف هوادارای حزب عدالت و توسعه تو تجمعات خیابونی مطرح شده و احتمال این بازگشت موضوعی که شخصا مورد تاکید اردوغان قرار تصفیه گسترده مخالفان به بهانه مقابله با کودتا و اعلام 3 ماه وضعیت اضطراری تو ترکیه ضد کودتای رجب طیب اردوغان برای کشوندن ترکیه به سمت احیای امپراتوری عثمانی، مسخ سکولاریسم و تهدید هرچه بیشتر آزادی‌های دموکراتیک. اینا هدف‌هایی هستن که میتونن خیلی از چرخش‌های سیاسی اردوغان رو توضیح بدن. ولی تا قبل از کودتای نافرجام اخیر امکان بسیج توده‌ای فاشیستی در راستای این هدف‌ها برای اردوغان به سادگی فراهم نمی‌شد. نه سرکوب وحشیانه کردها، نه همدستی، هدایت و حمایت مؤثر از داعش تو سوریه و عراق، نه توسل به خشونت خیابونی برای جلوگیری از پیشروی حزب دموکراتیک خلق‌ها زمینه‌های لازم برای پاکسازی گسترده و سراسری همه نهادهای مدنی، قضایی و ارتشی از مخالفان و رقبای اردوغان را فراهم نمی‌کرد. کودتای ناکام شنبه هفته پیش چنین امکانی را فراهم کرد. بی‌دلیل نبود که اردوغان تلاش برای کودتا را عطیه‌ای الهی نام گذاشت. درست مثل خمینی که جنگ را نعمت می‌دونست تا به بهانه شرایط جنگی همه صداهای مخالف رو نابود کنه. اما با وجود فرصت ویژه‌ای که کودتای نافرجام برای عملی کردن تصفیه گسترده مجموعه وسیعی از نهادهای حاکمیتی در اختیار اردوغان گذاشت، تحلیلگرای مسائل ترکیه میگن که بسیج از پایین برای مشروعیت تراشی در سرکوب مخالفا با برطرف شدن خطر کودتا تو روزهای اخیر به تدریج کاهش پیدا کرد و تو خیابونه حالا بیشتر دستجات تندرو نزدیک به حزب اردوغان حضور دارند. ضمن اینکه تصفیه های گسترده در ارتش احتمال تضعیف جنگ با کردها رو بیشتر کرده. مخصوصا اینکه بخشی از بازداشت شده ها از جمله شرکت کنندگان و هدایت کنندگان جنگ با PKK بودند. رابطه ترکیه با ناتو، با کردهای ترکیه و کشورهای همسایه، با داعش، با جنگ داخلی سوریه و عراق،
با اسرائیل، با اتحادیه اروپا و با روسیه و جمهوری اسلامی تغییرات سیاسی این کشور رو در کانون حساسیت ناظران و تحلیلگران طیف‌های مختلف سیاسی قرار داده. هرچند یه چیز کاملا صراحت داره، نه حکومت نظامی، نه برچیدن سکولاریسم و احیای امپراتوری عثمانی به نفع مردم ترکیه و همسایه‌هاش نیست.